بسم الله الرحمن الرحیم. روزی روزگاری در سال 1391 حسن بشیری روانشناس ایرانی در خانه‌اش روی کاناپه نشسته بود و برای بیماران سرطانی و MSC برنامه درمان روانشناختی می نوشت که ناگهان به مطلبی در مورد اهمیت ذهن آگاهی، هنردرمانی و خندیدن در تسریع بیماری‌های جسمی و روانی رسید. او تصمیم گرفت ایده خود را با عنوان از حال بد به حال خوب استارت بزند. 10 سال بعد او در استرالیا مؤسسه‌ای با هدف مشاوره و آموزش‌های روانشناختی برای عموم تأسیس نمود و اسم آن را هم گذاشت مایند جیم، یعنی باشگاه روان. با پخش برنامه جوکر و تأثیرات عمیق آن بر روان مردم، او تصمیم گرفت در این زمینه فعالیت بیشتر و جدیتری را ترتیب دهد. از حال بد به حال خوب، یک سفر خاص. درود بر دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. با اولین برنامه جوکر از استرالیا همراه با فارسی زبانان جمع شدیم تا یک برنامه دورهمی خندان لبهای شما رو به خنده دعوت کنیم. با ما همراه باشیم با معرفی شرکت کنندگان. خانم های ایرانی هر کجای دنیا باشن یک احساس محدودیتی رو دوش خودشون احساس میکنن. ما علاقمند به شرکت از خانم ها خیلی داشتیم، حداقل 5-6 نفر برای دور اول، اما تنها کسی که به خودش جرأت رو داد که در این جمع شرکت بکنه فقط خانم یاس ناز بود. سلام، من یاس ناز سامیوان هستم. امروز اینجا جمع شدیم، خیلی ذوق دارم، خیلی باید سعی کنم که نخندم، از تهرانم و اینکه همین دیگه. چند سالتونه؟ نمیگم. سوال سختی رو داری میپرسی آقای حسن آقا. حامد از تهران با اصالتی از استان مرکزی که اینجا هم مرکز ثقل برنامه بود که در ادامه خواهید دید که چه کارهایی رو انجام میده در این برنامه. منم سلام میکنم. اولا اینکه جاتون خالی، دوم اینکه خالی بستم، سوم اینکه منم حامدم. امیدوارم که ما اینجا یه شب خیلی خوب داشته باشیم چون شما نیستید، دلتونم بسوزه. بعدش هم اینکه جلسه اوله، ببینیم چی میشه، نمیدونم برای چه اتفاق بیفته. من از وینمم بعد به خدمتتون عرض بکنم، من اسمم حامده دیگه، بعضی هم اسم سنشون رو نگفتم. من 30 سالمه، دیگه چند ساعت دیگه میشم 31 ساله. اما سعید از تهران، اصالتاً از ارومیه و ساکن شهر زیبای گلدکوست در استرالیا، اومده که به قول خودش فقط بخنده. باید ببینیم آیا این استراتژی بازیشه یا اینکه واقعا زودتر از همه حذف میشه. درود بر همه و جمعی که ما رو میبینن و هستن که وقت مجموع هستیم. من حقیقتش به عنوان تماشاچی داشتم این خیابون رد میشدم، دست ما رو دیدم تو تلفن دارن فارسی صحبت میکنم، دست ما رو کشیدن تو، گفتم چی شده؟ گفت جوکر. گفتم خب من برای خنده اومدم اینجا، بخندم و ببازم و برم. و خوشحالم که در خدمتتون هستم، امیدوارم که خنده رو لبای همتون بیارم و در خدمتتون باشم. من سعیدم از گلدکوست. کدوم شهر ایران؟ از تهران، ولی خب اصلیت ما رضایت ارومیه. یاشاسن آذربایجان. یاشاسن آذربایجان. من خیلی چورچا رو دوست دارم. ترکی هم میتونی بگی؟ چخ ممنون. سجاد اصالتاً از جنوب، از اهواز هستش. به مانند اکثریت مردم اهواز خیلی خونگرم، خیلی باصفا، با محبت، ساده و خیلی خوشخنده که جو خیلی خوبی رو در این مراسم ایجاد کرد. سلام کاکو، من بچه جنوبم، بچه اهواز هستم، سجاده. و اینکه امیدوارم بتونیم همتون رو بخندونیم. واقعا انقدر خوشحالم الان که تو جمع این بچه ها و دوستان هستم. ولی از الان نگاه بکنید منو گذاشتن کجا؟ یه جایی نشوندنم شهرستان، بازی شروع شد، میبینی؟ منو کردن شهرستان این وسط، ولی دارم برد. و نهایتا بنده حسن بشیری، بعد از سالها تلاش در زمینه آکادمیک، میخوام از این جو یکم فاصله بگیرم و در زمینه دیگه ای از سلامت روان مردم جامعه تلاش بکنم.
سلام دوستان، وقت شما بخیر. من حسن هستم، برنامه ریز و طراح این برنامه که امیدوارم که این روز خیلی روز خوبیه برای همه ما. پنج نفریم، میخوایم که اگر قسمت شد دست شما در نکنی که این گل آوردیم خانم یاسین هست. میخوایم که برنامه رو شروع بکنیم که هموطنانمون رو چه داخل ایران چه اونایی که تو استرالیا و ایالت کوینزلند هستن بخندونیم. یعنی اونایی که تو سیدنی هن رو نمیخندونیم. استرالیا هم شده اون میشه استرالیا. شهرهای دیگه هم برای من متاسفم واسه اونایی که تو فوجی زندگی میکنن، فیجی ببخش. همه مردم ایرانیان خارج از کشور داخل کشور میخوان بخندیم با کمک شما. این بچه‌ها که امروز اومدن خیلی خیلی به من لطف داشتن که دعوتمو قبول کردن در یک روز خیلی سخت بارانی و رأی‌گیری. برای من خیلی ارزشمند بود، از تک تکشون تشکر میکنم و میریم که برنامه رو شروع بکنیم. بای بای. از 2.5 ساعت برنامه که ضبط شده، تقریبا نیم ساعتش رو تقدیم نگاه پرمهر شما میکنیم با امید به این که لبخندی بر لبان شما بنشانیم. میدیم من چرا اومدم استرالیا، اصلا از ایران خارج شدم. ما خیلی بیزی هستم، دفتر کاغذ بیارم نوت بردارم. سوال میپرسی ازش؟ نه من اگه علاقه به شنیدن خاطر شما نداشته باشم من چیکار کنم؟ تو واتساپ به من بعد از این پیامات دادن که اگر ایرانی نیستید اینو هر جا به ایتالیا میخوره. آره من اونقدر نفرست دادم این پیام اومد نو اگر ایرانی نیستی نفرست، اگر ایرانی هستی حتما به 1000 نفر بفرست، 10 نفر بفرست. من اونقدر نفرست دادم که دیگه شدم خارجی. الان خارجی ما جملات ناتمامی بچه ها ما هم تمام میکنم. آره ببین مثلا یه جمله من میگم بعد ادامهش شما میگین بعد شما. هر جمله که میگین خنده دار باشه عادی باشه دیگه به خودتون ربط داره. خب یکی بود یکی نبود. نه خیلی خوشخنده است. یکی بود یکی نبود. یه ممت فشفشه بود. بقیه شما بگید ممت فشفشه. کدوم شهر از زندگی میاد؟ تو جیباش ترقه داشت. بچه درس خونی بوده شو شهرداری بابیلاش. سعید خیلی زود نشان داد که استعداد خوبی برای شرکت در برنامه جوکر اونم یهویی نداره. بیلاش؟ بیلاش؟ شهرداری با بیلاش. بیلاش؟ بیلاش؟ یه کلمه عربی بود بیلاش. هر کدوم اون یه دونه جوک میگیم و میچرخیم. از شما شروع میشه. رفتی جوک صبح سرچ کردی الان؟ من هیچ کدومش یادم نیست بخوادم. هیچ کدومش ولی میچرخه تو ذهنم. من اوکی. اینه دارم قبل اینکه بیام سرچ سرچم بکنیم عیب نداره آماده گوگل. گوگل سرچ کردی یا کروم؟ گوگل. فارسی همون نیست که مادر هولو ها میگه دیر نگن شرش برده؟ نه حالا اون نه یکی دیگه میگه منم مادرتون قضا بردم براتون. نه اونم نی؟ نه. یه روزی دو تا چینی رو هم میخونم. از چه سالی بعد چرا مقصر کیه؟ چینی هم کدوم چینیه؟ دوتا چینی؟ نه ببین نه چرا درمز بیدو سب درمزه مشخص میشه؟ دوتا چینی هم درسته؟ و چینی ها به هم بخار کدوم چینی هم هست؟ چینی هم بر از کدوم هم نگاه بکنم؟ از هم درست کنم بایدشون. من قبل از اینکه بیام اینجا برای سفر به استرالیا گفتم که یه
آش نظر پشت مسافر درست کنم برام. یه بار دیگه اسم اون آش رو بگو. آش پشت مسافر. آش نظر پشت مسافر درست کنم برام. یه بار دیگه اسم اون آش رو بگو. آش پشت مسافر. آش چی بود؟ آش پشت مسافر. عشق مسافر گریه شون نداره. منظر چی بود؟ تو هم بزن این مسخره اون میکنه. من دارم جون بزن. خدا بگیری؟ آه من قبل اینکه بیام اینجا آش برام خواهر درست کردم، من رفتم پخش کردم تو همسایه ها. بعد یه پیرزن اومده اینجا که؟ آره گفت که خاطر است. نه خاطر واقعیته. بعد گفت که چیز پسرم خدا خیرت بده به منم آش بده. گفتم که مادر جون تمام شد. گفت خیلی خوب خدا بزنه کمرت. آخه خب چی زد بعد؟ زد یا نه؟ دعا کرد. دعاش بود؟ نه همه از خدا از جوانیت خیر ببینی. وقتی گفتم تمام شد به خدا بزنه تو کمرت. دوام اتفاق افتاده بود. این من داستانش رو دو ساعت پیش خوندم توی اینترنت. من کمرم واقعا درد گرفت الان. می‌بینی با این چیزی که درد گیره سلام چیزی که گفت من اصلا کمر درد گرفتم واقعا. بگم واش داری پشت پای مسافر. خب تو که ولی هم جدی. به طرف برگشتم دیدی کنارم بودش برگشتم بهش گفتم چی بود این چند طبق دمش میگم چی ساختن اینجوری کرد 1 2 3 4 این جدی 1 2 3 4 5 6 7 8 میگم چیکار میکنی؟ میگم اینجوری از دستم در نمیره. انگار داشت اسکناس میشه. اینجوری میده؟ آره جدی دارم میده. دو نه یه دونه شو که بکن تو فرض کن تا 10 تا رو میره با یه بار. نه 5 تا 5 تا میره. خوش میشه. چوی ممکن بود دو تا دونه طبقه رو با هم میگم چوی بودن. اصلا یه آقا احساس نداره نه آقا حساس صفته دختر همین بود بکنم دختر همین برنامه ریزی کردی اصلا پولی وسط نیم بخم میدونم راحت باش بدون پول نمیخوندی آره فکر کنم هزینه ها رو خودش داده اینجا رو یه خور ناراحت رو سر بدنیم بخواه همین جدیه باید پولش رو برگرد آره نه دیگه چطور تو خوبه چطوری پوشینی شما بود در شما بکی من لباس همون سکن هنشاب خریدم مرگو یه مار بشم بدش کنید این بدبقه گو این مار رو میخورم بدیگه مار ماهی تو الان ماهی که از آبایی بیرون این مارا یه خود تالسمی داره سندروم نفهمی داره میدونی و همینجوری یه دقیقه باعث من دلم واسه تو خودت ماسکول یا لباست ماسکول حالا اونجا دولوفی دولوفی داری ماست و چیپس رو میخوری من هیچی نمیگم دل افصاد حالا این جایزه رو بیدید نه خانم ببرم آره الان پول جایزه رو باید بریم یه لباس از این آبشاپ بگیریم آره مامانش بیرونه بابا ای با این لباس بره بیرون که بابا هی مامان بیرونه آره من ماشینم فروختم جدی خوری بنده خدا نه بیرون نیست رفت من آمد گذاشت نشون تو همیشه چیپس و ماست میخوری اینطوری میخوری؟ در اون دست تو نگاه کن اینجا رو با معمولا با ازامه شروع کنید به این شکلی که میزنن تو ماست میزنن تو ماست بردن فکر کنم بنده خدا گشنش بود در اینطوری چیپس رو میخورده نه این عجب بوده بوده رفته تو ماست را رفته رو بدن ما بسته ولی این واقعا ماست آقا ماست رو از جلوی یاسه ناز برداریم ماست رو مزپاس بذاریم جلوشون ما سوار داریم به جاش از اینا بزنیم اونم دستشو با عنکبوت کرده عنکبوت دیر نکنه دور شده نه من کردم دستم فقط یکم دمونه چون خواستم ببینید به نظر شما تقلید صدای افراد مشهور اخلاقیه یا غیر اخلاقیه مخصوصا اگر فوت شده باشه غیر اخلاقی مثلا هایده منظورته؟ نه، حامد میخواد یه تقلید صدا بکنه آقا شما به چه نظره به جای من خوبه اشکال نداره، اون اشکال نداره اون خوبه آره تقلید میگه استادشو
شما به سن و سال نمیخوره که با بنده آشنا باشید. حجت الاسلام و المسلمین رفت سجانیم. سیاسی زیاد نکنید که قابل پخش باشید. من تغییر صدا رو می‌خواستم. شما بنده رو از توی بومور کشیده به نظرتون بوغنمون هر مورد صدا میدید. باید بیده که این بنده رو از توی گور کشیده بیرون میگه سیاسش نکنید آخه. تو به دوربینی خودت بیا اون بر بیرون برای یکی از چالش هایی که حامد تعریف کرده بود نیاز به پنبه هایی بود که درون گوش قرار داده بشه. سعید با رفتن به اونجا این پنبه ها رو اتفاق پیدا کرد و اما سعید بیا نه یکی تو گروپ چت هم میگه و اما سی جی بدم من اول بودم خدا چی میگه و اما وسط حرف من باید بفهمی آی من مخاطبم یکی بود میفهمید دارم چی میگم بایستید اول گوش بدید قرن چی کار بکنیم کلمه اول رو من میگم خب مثلا به سعید میگم سعید ممکن گوشش رو فشار میده نشنوه چی گفته اون چیزی که من به سعید گفتم و سعید گوشش رو میتونه باز بکنه دیگه به حسن میگه حسن باید گوشش رو ممکن گرفته باشه وقتی که تو گفتی به یاسناز باید به چیز بگیری فقط موقعی که خودتون میخواید بشنوید جدا نشنوید مگه بیرونم آقا بشنوید باید خنده دارم از این بر اصلا میگیم که تو نفر اول باشی میتونی بخنده کار کنی آه گوشه همون درد بگیرم چی شروع کنیم آره دیگه همین بگم من نمیشنم شما چی درد بگی برمشن آه این هم بزن آقا شروع شد نمیشن این حال من دارم فشن نه گیر نکنه نه گیر نمیکنه آره فقط بگیم با من رو نمیشنم کسی من رو میشنم به یعنی کسی من رو میشنم به من خیلی داریم بلا حرف میزنیم الان سیده آروم تر صحبت میکنیم پس ببین یه خود با هم صحبت کنیم داره یک کارای میکنم سر رو ببینیم بگو بازی شروع شدم کامل نگرد بایست آجا کلتای اینا چی شده الان؟ شده من گذارم آقا بیادم نیستی تو آقا باید برو حسن آقا خوب شما باید باش با من نگاه کن نمیخوای بخندی؟ بی دوستان نمیخوام بخنده دیگه حالا من چی دادم بگیر؟ میشنبه میشنبی؟ میشنبم چرا میشنبی؟ نباید بشنبی دیگه روبر بگیم بخندی تو خودت با خودت هم یه صحبت رو بودی نشتی زرنگ ها شعر رو بر بگیم بخندی از آقا تو میتونی برداری تو میتونی برداری اینو شنی من اینو چیز کنم من از آقا چون بسا نرد بشنه گم الان شما خواهی من چون نزدید من باید بشنه نه تو نرد بشنه دیگه تو الان باید سرسده هم بکنی تو اصلا لب بزن شما اصلا نگیم نگی اصلا نگی خیلی خواهم چی؟ خواهم تو من دارم علیکی سرسده درست میکنم که اون نشنمه چون تو آروم لب بزن بزن آروم بزن شما بگو نه دیگه خب بلند به یکی میشنمه دیگه این اینقدر قوی نیست میشنمه حالا جگوشو قوی نیست من پشت دارم نشنم تو آروم داری میشه من پشت دارم نشنم شما چی میگی اون اصلا اون چیزا تو گوشش نیست احتمالش هم یک کن رفته تو راست میگی حالا اینجا میاد بیرون بگو دیگه اصلا اما خدا رو شکر باید اینقدر منو خوب میشنوه آره دیگه خدا رو شکر اینجا از بخواد ادای نخنده رو در بیاره شیخ خارو چی؟ ادای نخنده رو در بیاره شیخ خارو چی کارو؟ میتونی تو اینو میتونی با واتی کردن شنیدی چی گفتیش من به خدا نشنم من الان چطور داری میشنم این صداشو به خدا من داشتم حرف میزدم خب باشه الان تو اینو تو در بیاری حسن من چی باید بگم فشار نه رو خودت شما حالا
بابا ببینید چون امکانات نداریم باید یکم واقعا منصفانه بازی کنید. خب تو نباید بشنوی. خب من سعی دارم میکنم که نشنوم ولی اینا رو برگردیم توش که همه پر از چسب شد. من که دیدم جوکر تایم حامد و چالشش به خاطر ناهماهنگی که بین ما بود به درستی جلو نرفت، فکری به ذهنم رسید. اینا رو برگردیم توش که همه پر از چسب شد. نه نه برنگردونی مردم میمیرن. نه من برگردونی توش این برای گوشای شما بوده استفاده کردی. خب باش من رو با داده توش شما بودم نسیده شدید. من رو با داده خب باش حالا الان به این بگو چی باید بگه؟ این میخوام من بگم همون چی که اول گفتم. آقا گوش کن اینی که دستت هست آقا الان بازی که بعد انجام بدی نه من انجام بدم آقا نه داره جا تو گوش شاید تو گوشی هم رو نمیچسته واسه من هم موقعی خودش دوش نگرفته اومده اینجا چسبان اول چسبونده من هم چسب داره دیگه گوشی یه ذره که سرش کنی خندیده یه ذره تمرکز الان رو بچسبون من منو بچسبون به هم دیگه منو بچسبون به هم الان با خندی دیگه آقا این دو سایی داری دار داره خودزنی میکنه بخوام من بگم چی گفته چی گفته من درست گفته بودم شعر بگیم بخندیم نه درستشو درست چون من گفتم شعر رو به من درست گفتم شعر خب آه چیز رفت حامد بچسبون ببینم اینا رو بچسبون به هم ببینیم مال حالا شروع شده آقا شما چسب داره گوشا سام دیگه الان از این به بعد زامبی سام این به بعد هر کار دلت میخواد بکنیم آقا نمیشه وقتی من آدم تمیزی هستم آدم تمیزی تو آدم شما بزنیم چسب داره بابا دیگه اندن این به اگه فشار نگرش داشته داره میچسب بعد رو آقا شروع شده آقا گلو میرسید آقا حسن ما رو زیرتر میخوایی بخندی باید دلاشی چسب رازی رفتی رو اینم سومی حسن من موندم و باز یاسین نه مبارکه یه دونه من دارم یه دونه من دو دارم من خنده ها جالبه چیزی خودم پیشنهاد دادم برای رو همه خودم خنده آقا 500 آقا شما سه تا زامبی هر بار از اون بلا رو بازار کش بده آره اون نمیگم یاس روز شروع شده تو میتونی بخندی یاس روز یه کاری بکنی آره گوشت خرابه زایتر چند وقت اومدی تو استرالیا خنده دارترین و زایترین اتفاقی که واسه تو استرالیا افتاده من یه روز داشتم توی اوبر میرفتم و تلفن توی اوبر میرفتی؟ یعنی یه خنده‌دار نبود نه سوار ماشین اوبر سوار ماشین آره آقا من پای تلفن یه رو یارو خیلی بد رانندگی میکرد برو بیانجا دیکیم برامن هندی بود؟ الان سال تعریف میشم نه بعد آقا هیچی من خواهد آخرش فارسی صحبت کنم آره من هیچی دیگه هرچی فوش بود من به این یارو پای تلفن دادم گفتم این چه گاویه چقدر این خرن دیگه هر چی دلتون بخواد این بنده خودم به خودش نگفت من ایرانی ام نگفت آخرش من پیاده شدم خودش من قرمز شدم بعد 5 تا 3 دلار بهش دادی آخرش آره 5 دلار اضافه دادی بهش نه الان تو سرچ کن یارو تو پیدا بکن به نظرم همه میگن بعدش معذرت خواهی میکنن من معذرت میخوام شما اگر ما رو داریم میبینی من معذرت بعد دستگیر برای این آقا آوردی من خواستم همینو بگم یادتون اون موقع هم گفتن مثلا اینو به 100 نفر نرسی فلان میشه بیسار میشه بعد خراب میشه اینا الان ما اینجایی به خاطر همون چیزایی بوده که من نمیفرستادم حالا بیشتر از همه شما من بدبختش میشم تو مانوس بودم میدونی خب الان ماشین شما مامانت پنچر شده تاوان همون 5 نفری که نفرستادن لایک هم نکرد کامنت هم نذاشت جدی چرا خون رگای آریایی هم الان فکر کنم تو رگاش نباشه چک بکنیم حالا سیاسیش نکنید آقا هر سعی دوست داره این سرویسیه تو سردار آریایی نبودی تعریف بکنم یه اتفاق من دفعه اولی که اومدم استرالیا رفته بودیم یه دونه شاپینگ سنتر بعد تا اونجا واسه از آدم های خیلی جنتلمن خیلی بعد میخندی قشنگ آره قشنگ های برنگ قشنگ برنگ
من داورم. من حاضرم. آه الان شد داور. اختار نداری. جدی تر میگم مثل آدم های جنتلمن خیلی مثلا خفن خودم اینا شیک و اینا رفته بودم توی یه شاپینگ سنتری گلکوز پاسیفیک رفته بودم بعد فروشنده یکی هم مغازه اومد دیده که میگم میپرسه که مثلا چی کار میتونم بکنم هایدین هاکن هپیو سلام خودم اینا بعد برگشتم بهش گفتم گفتش که چیزی لازم داری؟ گفتم که نه مرسی don't be tired بعد یارو من اینجور دفاع میکرد نخسته نباش میگفتش که I'm not گفتم اوکی don't be tired بعد هرچی فکر میکردم میدیدم یارو چرا محترمانه با اون برخورد نمیکنه وقتی داره این حرف رو میزنه بعدش اومدم واسه خواهرم تعریف کردم و نمیدونم چه اتفاقی افتاده بود اینا اصلا نمیدونم چیزی ندارن دیگه اون شد بزرگتر از کجا در آورده بودی از توی ایران بود در آورده بودم چون چرا به خاطر ترجمه کرده دیگه و خیلی یه دوره‌ای بودش که همه من خیلی این کارو می‌کردم ولی معمولا درست در میاد نه دیگه دون بیتایز که ندارم دون دیگه اون دیگه ندارم اون یارو اینجوری بود به It's not your business مثلا آره من یکی دون بیتایز دون put the button under your arm آقا چرا شما اصلا هیچ نامی از اسپانسر این مجموعه تا اسپانسر ما چون که به هر حال برنامه می‌خواستیم با کیفیت باشه بعد اسپانسر بیاریم اسپانسر ما هست بستنی گل و بل بل مهراب که هنوز نمیشناسیم گل و بل بل چیه قرار بود اسپانسرمون باشه که هنوز نمیدونیم چیه دوغ دارن، لبشک دارن خب، بچه ها هرچی بستنی سنتی دارن کجا هستش؟ کارخونه دارن، مغازه نه توی مغازه ایرانی هر دوغان ها کن همه شوش نمیشه گل و بل بل آره اولین کلمه ای که به ذهنتون میرسه میگیم یه دونه از ایشون بگیر یکی از من بگیره دیگه اون چه حالی میکنه؟ این بعد چه حالی همه شروع نشده چه حالی میکنیم چه جور شروع انشاءالا یک دو سه آزمانش میشه یک دو سه بالا بزن بالا بالا زدم بیم ساعت خب برمشو بزن پشت خب چالش اینه که بچه ها هر کدوم یه کلمه میگی آقای دکتر یعنی جفتش که داره از این میگیره الان بخوایم ویدیو چک هم بگیریم نه ویدیو چک نیست فقط برای خودمون میخوام بعد برای بعدن ما آره بعد برای بعدن بزنیم آقا سعید شما یک این ور بزنید یک اون ور یعنی چی شما اینو این ور بزنید صورت شده باش انگار قشنگ مشخصه میخوای این دو خانومو بروازونید خب دقیقاً مشخصه خب اولین کلمه‌ای که ببینید یک کلمه شما یه چیزی بعد بگید من یک کلمه میگم فقط برای شروع بعد حامد یه کلمه میگه تو یه کلمه میگی هر کلمه میگی تو یه تست بریم نه الان بازی ببین یه کلمه میگی فقط خب اگر میخوای بخندونی باید کلمات خنده‌دار بگی که طرف مثلا یهو بخنده خب هپ هشت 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 تکراری نباید باشه خب از روشون هشت بود هشت آره خب یک دو سه بریم چهار کوچیک مسترا دشوی زنبی همون خجالت رومسیا چرا؟ روپارچه روپایی؟ زیرپا سیگار آسمون خاک بر سرت ایبا چرا؟ والا من رفتم کلمه فقط کلمه فقط کلمه کجا؟ اونجا دشتی؟ بودم فردا چیپس؟ ماست خیلی ماست خراب شطور مور ماست میخوردم اونجایی میرفتم نگاه بس سندلی؟ نیز چرا هرچی میگم تو یکی مربوط به اون میگی برو آره جدا راست میگه یه کلمه غیر من میگم دود آره. میگه دودکش آره مرتبط باش خب بب خواهش بکنم بچه ها سعید اینا داشتن میخنده ببین این اینجوری میکرد که بخندش یه حرف زدی تفلیه شد آره خب خب یه دو سه ادامه میدیم غیر مرتبط باشه کرکره صادقانه ساعت مشتی کوک زیرو کشتی چیکن هشتی
مشتی که من گفتم تکرار نباشه شطور مور خرچنگ دریاچه خزر دریاچه خزر واو این ببین دازه بار نزدیک بود بخندم من میکردم تو الان یک کلمه میگی منفجر میشه نگفتی ببین من جای تو کلمات خنده رو انتخاب میکردم تو کلمه خونسان این داشت میترکی تو کلمه خونسان آقا بیا ادامهش اوکی دو دو باخت خب تبریک میگم خانم یاس روز یا برام یکی خب تموم شدیم من مردم ایشون باخت ببینم نامردی بودش واقعیتش اینه که بچه‌های ما خوب فوتبال کردن آهنگ غمگینم ما خوب فوتبال کردیم بیا ایشی پیدا کردم آره خلاصه که امروز به ما خیلی خوش گذشت و دست آقای حسن آقا درد نکنه که این برنامه برنامه‌ریزی کردن که 100% بریز به نیاز داشت و امیدوارم دفعه بعد شما همتون بیاید مرسی ما بیاید خونتون دفعه بعدی قرار شد در دفعه و بریم خونه هم بسیار خیلی ممنون که خیلی خوشحالیم که نفر اول اولین مسابقه یه خانم چهار تا پسر رو شکست داد استخاره خانم های دیگه نترسن خانم های دیگه نه سر بلند کرد خب آقا حامد خاطر سرمون بلند نامردی کردن با کمک داور بردش واقعیتش اینه که قبلش یه دونه باخته بودش خندیده بود حساب نکردن توی ویدیو چک حتما میبینید اون خنده رو آقا من خنده اینجوری کردش سجاد حامد از اول برو سجاد بیا اینجا خیلی بک‌گراند رو خراب کردی اصلا این چیزی میره خب بچه اینا جدیه بذارین خب حامد الان نظر حامده شما هم از کاد بشین بیرون که میخوایم که برنده ایم برنده ایم نه نه خب یکی یکی میخوایم جدی نامردی بردن میدازی بیرون داور بهشون کمک کرده شما حقا اون برد بوده خب هر توی فینال هر خنده داره واقعا به عنوان خنده ازش استفاده میشه آقا شما اینجا گفتی هه هه صدا در آوردی ولی نخندی نه چرا من یه چیزی گفتم نه اونجا برگشتم نه بعد اینکه تو این کار کردی اینجا من بدبخت باید اینا رو تکه تیکه تیکه کنم که بذارم حالا هم حرف رو تکه تیکه کنی تکه تیکهشو نکنی بگو هم حرف رو بگو حامد بگو تموم شد دیگه من خب سجاد برو بشین حرف پایین تو بگو نجا عربی صحبت میکنی من میگم تو کادرشون منم میام نه شما بشین اینجا تا نشین من باید بگم نه تکی چی میگم حالا بعد حس تو خوشحالم از تمام کسایی که این ویدیو رو دارن میبینن از اونا خوشحالی آره یه بار دیگه احساست رو میشه به من توضیح بده چه جوری میشه من بنویسمش یکی برام بنویسم آره یا این یکی پس میذارم اینطوری دو تاشو گذاشتید یه زاویه یه آنرواز نه خود اونایی این گذاشته اونا شما رو مرد حس کن اگر این چسبی مال منه مال من نیست باید آقا من با پوز بزرم دو بیا باختم آقا باختم بعدم باختم آره میشه ما رو میگذاری؟ نه به حسم اون چکر دست کنم به سر من دیگه جور دارم برای گفتم خاطر چرا استارت نداره ببین بالاش بذارید پایانی خیلی خوشحالم از اینکه این چالش اون رو این یه خانم اول شد یعنی ما هممون چی هرکی گفت برد ما ها بزیم این خانم چی شد چی بود شد چی؟ برنده شد برنده شد آقا
سعید بیار. خاموش کرد پنجره رو. بذار چکارش کردی؟ یه روشن نمیشه. بیا تنظیم کنیم. یه چیزی سعید بیار شما دور همیه خیلی خوبی بود. بچه ها بذار من هر پایان رو بگم بریم. دور همیه خیلی خوبی بود. میتونست خیلی بهتر از این باشه ولی برای جلسه اول خیلی عالی بود. دیدیم دوستان جدیدی پیدا کردیم. انشالله در مراسمات دیگه، در هفته های دیگه برنامه های جذابتر، شادتر و بهتری رو خواهیم داشت. مرسی. سعید بیان. حسد هر شما یه زوم کردم. دیدم. خوب میشه خب منم به نوبه خودم تشکر کنم از برگزار کننده این برنامه و ممنونم تشکر میکنم از خود میکروفون. واقعا فکر میکردم اول میشتم همکی چون میدونم تو باختن اول میرفتم خودم میدونستم میخندم و میرم بیرون، ولی اگه دورهای بعد برگزار بشه من میدونم چیکار میتونم کنم. حتما نمیزنم، ولی خب برای شروع خیلی خوب بود. ممنونم ازتون، کلی خندیدیم مثلا. ولی جدی خندیدیم، خیلی خندیدیم. من خیلی خندیدم. تو رو خدا یه زومیه. ولی جدی خندیدیم. خیلی ممنونم. خیلی خوش گذشت. دست درد نکنم. همه بیا بابا بیا بیا مخواه بریم خونه، ما هم لذت داریم از خونمون. بیا by worth, I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first, I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear